دوستای عزیزم، سلام و درود. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. به خوشمزه پس‌های آشپزخونه فریبا خوش اومدید. بریم برای آموزش پخت ماهی جنوب که فوق‌العاده خوشمزه بود. حتما تا آخر ویدیو با من همراه باش. مواد لازم مزه‌دار کردن ماهیمون: آب، پیاز، نمک، زردچوبه، فلفل سیاه، پودر سیر، زعفران دم کرده، روغن زیتون و آب لیمو هستش. داخل یه ظرف بزرگ آب، پیاز و نمک و زردچوبه و فلفل سیاه و پودر سیر و روغن زیتون و آب لیمو و زعفران دم کرده رو اضافه کنید و خوب هم بزنید. ماهی‌ها رو داخل مواد بذارید و زیر و رو کنید. یک مقدار از ادویه روی ماهی‌ها رو میگیره و حالا از مواد خارج کنید و داخل یه ظرف دیگه بذارید. تمام ماهی‌ها رو به همین صورت انجام بدید و حدود 1 الی 2 ساعت داخل یخچال بذارید تا ماهیاتون مزه‌دار بشه. روغن داخل تاوه بریزید و داغ بشه. بعد از داغ شدن روغن، نکته طلایی پخت ماهی اینجاست که باید ماهی ها رو به سمت گوشت داخل روغن داغ سرخ کنیم. همه ماهی ها رو به همین صورت سرخشون میکنیم. به همین راحتی یه ماهی فوق‌العاده خوشمزه درست میکنید. مرسی از این که تا اینجای آموزشم با من همراه بودی. اگر از آموزش من خوشت اومد حتما لایک کن و سابسکرایبم یادت نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدار.